وقتی تمام ورودی‌های حواس ما، نور، صدا و کلام به صفر میرسند، مغز ما نمیخوابد، بلکه دریچه‌ای را باز میکند که در حالت عادی مسدود است. دانشمندان مدرن به این وضعیت محرومیت حسی میگویند، ولی عارفان باستان قرنها پیش آن را به نام چله میشناختند. در این ویدیو ما بر اساس یادداشت‌های واقعی کسانی که 40 روز در انزوای مطلق بودند بررسی می‌کنیم که چطور می‌توان آگاهی را از بند ماده رها کرد و به آگاهی جنان رسید، با این امید که نوری بر مرزهای آگاهی بتوانیم، آنجا که علم و شهود به هم می‌رسند. اما در سکوت مطلق چه اتفاقی برای آگاهی می‌افتد؟ برای درک این سفر ما به سراغ یادداشت‌های تکان دهنده دکتر میکائلا اوزلسل رفته ایم. او به عنوان یک روانشناس 40 روز در انزوای مطلق ماند تا ببیند بر سر مرزهای آگاهی چه می آید. ما همچنین از کتاب عمیق جنین تا جنان و اسناد محرمانه پروژه استارگیت سیا کمک گرفته ایم تا ببینیم چطور در شرایط کنترل شده آگاهی می تواند فراتر از محدودیت‌های فیزیکی عمل کند. ما به دنبال کدگشایی از مسیر هستیم که آگاهی را از کالبد به وسعت بیکرانگی وصل می کند. می خواهیم بفهمیم چطور می توان آگاهی را از بند ماده رها کرد و در نهایت نیز با یک تمرین عملی طعم این رهایی را در همین لحظه با هم بچشیم. اگر آماده اید در این سفر با من همراه شوید. وقتی که ما از تغییر آگاهی حرف میزنیم دقیقاً از چه میگوییم؟ میکائلا در یادداشت‌هایش از لایه‌های مختلف سکوت میگوید. او میگوید در 10 روز اول شما با سکوت روبرو نمیشوید، بلکه با هیاهوی درونی و نوعی حساسیت حسی افراطی روبرو میشوید. در اینجا ذهنی که دیگر خوراکی و یا به قول علمی ها سیگنالی از بیرون نمیگیرد شروع میکند به شخم زدن گذشته. همه ترس‌ها، همه خاطرات سرکوب شده درست مانند گدازه های آتشفشان بالا می آیند. او از بیقراری عجیب در پاها و در ستون فقرات می گوید. او همچنین گزارش می دهد انگار بدن می خواهد از این قفس فرار کند. اما از روز 15 اتفاقی شگفت‌انگیز رخ می دهد. میکائلا می گوید صدای حرکت خون در رگ‌هایم را می شنیدم و لرزش بال یک حشره برایم مانند صدای رعد و برق بود. این یعنی مغز در نبود ورودی‌های بیرونی همه قدرتش را صرف درک سیگنال‌های ظریف حیات می‌کند. اما نکته طلایی گزارش او عبور از روز 20 است. او میگوید ناگهان ذهن من همانند سطح یک دریاچه بیموج صاف و آرام شد. دیگر برای تمرکز تلاش نمی کردم، بلکه تمرکز خودش من را در بر گرفته بود. در این مرحله او گزارش می دهد که مرزهای پوستم را دیگر حس نمی کردم. انگار ذرات بدنم با هوای اتاق یکی شده اند. اما بیایید لحظه ای روی این گزارش دکتر میکائلا توقف کنیم. چرا او باید صدای جریان خونش را همانند رعد و برق بشنود؟ تحلیل این اتفاق ساده ولی تکان دهنده است. ذهن ما در حالت عادی مانند یک فیلتر عمل می کند. مغز ما به 99% صداها و حسهای بدن بی‌توجهی می کند تا بتواند روی دنیای بیرون تمرکز کند. اما در چله وقتی دنیای بیرون خاموش می شود این فیلتر نیز از کار می افتد. در واقع میکائلا با یک مرگ حسی روبرو شده است.
وقتی او میگوید مرزهای پوستش را دیگر حس نمی کند، یعنی اینکه ایگو یا همان من ذهنی که همیشه سعی می کند ما را در این کالبد محدود نگه دارد در حال فروپاشی است. این دقیقاً همان نقطه است که روانشناسی مدرن به بنبست می رسد و باید از عرفان کمک بگیریم. وقتی میکائیلا از سطح صاف دریاچه در ذهنش میگوید، او در واقع به همان مرحله رسیده که در متون کهن ما به آن تخلیه میگویند، یعنی خالی شدن از خود برای پر شدن از آن دیگر. اینجاست که متوجه میشویم که چرا کتاب جنین تا جنان این وضعیت را یک تولد دوباره میداند، چون تا زمانی که این پوسته حواس پنجگانه ترک نخورد، آن آگاهی وسیع‌تر یا همان جنان نمیتواند خودش را نشان دهد. حالا بیایید ببینیم این کتاب اسرارآمیز درباره آن سوی این پوسته چه میگوید. نویسنده این کتاب معتقد است که همانطور که جنین در رحدان مادر تصوری از دنیای وسیع بیرون ندارد و تولد برای او شبیه به یک مرگ از دنیای کوچک رحم مادر است، ما نیز در کالبد فیزیکیمان در وضعیت جنینی هستیم. بدن ما هم همان رحم تنگ و تاریک است و ما خیال می‌کنیم که تمام حقیقت همان چیزی است که با این چشم‌های سر خود می‌بینیم. نویسنده توضیح می‌دهد که وقتی شما 40 روز در سکوت مطلق قرار می‌گیرید و چشمهایتان دیگر به دنبال نور بیرون نمی‌گردد، یک اتفاق عجیب می‌افتد. چشم و گوش درون شما باز می‌شود. یعنی چه؟ یعنی شما چیزهایی را می‌بینید که با این چشمهای معمولی قابل دیدن نیستند. انگار یک پرده ضخیم از جلوی نگاهتان کنار می‌رود. در یادداشت‌های این کتاب آمده که آدم‌هایی در این حالت توانستند اتفاقاتی را که کیلومترها دورتر در حال رخ دادن بودند دقیقاً مانند یک فیلم زنده ببینند. اینجاست که می‌فهمیم ما فقط این بدن سنگی و سنگین نیستیم. ما قطره‌ای هستیم که وقتی ساکت می‌شود می‌فهمد خودش بخشی از یک اقیانوس بیکران است. شما در واقع از زندان تن بیرون می‌آیید و وسعت واقعی خودتان را لمس می‌کنید. در کتاب جنین تا جنان به مفهومی اشاره می‌کند که با یافته‌های جدید فیزیک همخوانی عجیبی دارد. آگاهی متصل. در این دیدگاه آگاهی ما مانند یک رادیو است که معمولاً روی موج بدن فیزیکی تنظیم شده. چله‌نشینی در واقع چرخاندن این پیچ تنظیم است. گزارش‌های این کتاب نشان می‌دهد که در مراحل پیشرفته خلوت فرد می‌تواند اطلاعاتی را دریافت کند که از طریق حواس پنجگانه وارد نشده‌اند. اینجاست که مفهوم جنان یا آن آگاهی پنهان خودش را نشان می‌دهد. ولی شاید فکر کنید که اینها فقط شهود عرفانی است. اما جالب است وقتی پی میبریم که قدرتمندترین سازمان‌های امنیتی جهان هم به دنبال همین آگاهی جنان بودند. در دهه 70 میلادی سازمان سیا پروژه‌ای فوق محرمانه به نام استارگیت داشت. آنها می‌خواستند بدانند آیا می‌شود بدون هواپیما و یا ماهواره به داخل پادگان‌های دشمن نفوذ کرد؟ ستاره این پروژه مردی بود به نام اینگو سوان. او دقیقاً همان کاری را می‌کرد که عارفان در چله انجام می‌دهند: خاموش کردن کامل حواس بدنی. تصور کنید او در یک اتاق کاملاً تاریک و عایق صدا می‌نشست. ضربان قلبش را پایین می‌آورد و روی یک نقطه نامرئی تمرکز می‌کرد. در یکی از آزمایش‌های معروف، مختصات جغرافیایی یک نقطه دور افتاده در اقیانوس را به او دادند. اینگو سوان در حالتی که بدنش روی صندلی مثل یک مجسمه بی حرکت بود، ناگهان شروع به توصیف کرد. او یک جزیره کوچک، یک رادار خاص و حتی رنگ سربازانی را که آنجا بودند شرح داد. او در یادداشت‌های محرمانه‌اش حرف عجیبی می‌زند. میگوید من پرواز نکردم که به آنجا بروم.
من فقط اجازه دادم که آگاهیم همانند یک مه غلیظ منبسط شود. آنقدر بزرگ شدم که آن جزیره داخل وجود من افتاد. و اما رابرت مونرو، او کسی بود که این حالت را مهندسی کرد. او در مؤسسه‌اش از فرکانس‌های صوتی استفاده می‌کرد تا مغز را به وضعیتی ببرد که به آن می‌گفتند ذهن بیدار، بدن خفته. این عجیب‌ترین تجربه است که یک انسان می‌تواند داشته باشد. تصور کنید شما روی تخت دراز کشیده اید. صدای خور و پف سنگین بدن خودتان را می‌شنوید. سنگینی پتو را حس می‌کنید، اما شما دیگر پایین نیستید. آگاهی شما مانند یک حباب سبک از کالبدتان جدا شده و چسبیده به سقف اتاق. شما دارید از بالا به آن پیکر بی حرکت که روی تخت افتاده نگاه می‌کنید و با خودتان می‌گویید این لباس من است، اما خود من نیست. و اینجاست که مرز میان خواب و بیداری فرو می‌ریزد و شما می‌فهمید که برای دیدن همیشه به چشم نیاز ندارید. می‌بینید فرقی نمی‌کند در یک غار تاریک در شرق باشید یا در یک آزمایشگاه پیشرفته در غرب. مکانیسم رهایی آگاهی یکسان است. خاموش کردن هیاهوی بیرون برای شنیدن صدای درون. حالا سوال اینجاست: آیا شما هم می توانید این لرزش آگاهی را حس کنید؟ در واقع این روایت ها داستان های متفاوتی نیستند. اینها نقشه یک مسیر واحدند، مسیری که در آن تغییر آگاهی قبل از تغییر شرایط اتفاق می افتد. حالا اگر می خواهید برای لحظاتی طعم این ناظر بودن را و این رهایی را بچشید، با من همراه شوید. در یک وضعیت نشسته استوار قرار بگیر. ستون فقرات کاملا صاف. چشمها را به آرامی ببند. همه توجهت را به نفسهایت بسپار. دم تا 4 شماره، 1 مکس و بازدمی طولانی تا 6 شماره. حالا تمام قدرت آگاهیت را در نقطه بین 2 ابرو یا در مرکز سینه متمرکز کن. هر بار که ذهن به سمتی می‌گریزد، بدون قضاوت او را مانند کودکی بازیگوش به این لنگرگاه بازگردان. همه راز بیداری در همین بازگشتن است. حالا یک تغییر ظریف ایجاد کن. حس کن آگاهی تو کمی عقب‌تر از کالبدت ایستاده است. تو نه در چشمها هستی و نه در بند افکار. تو آن حضور ساکت هستی که دارد این بدن را تماشا می کند. بدن همانجاست، ولی تو مشاهده‌گر این جریان هستی.
اگر سنگینی، سبکی یا سکون عجیبی حس کردی، فقط ثبتش کن. نه دنبالش کن، نه نگاهش دار. تو این حضور بیکران هستی. فقط مشاهده کن. هر زمان که آماده بودی، با یک نفس عمیق به لحظه اکنون بازگرد و فراموش نکن این فضا همیشه در دسترس توست. فقط کافی است ورودی ها را کم کنی تا حقیقت بیدار شود. نور و آگاهی همراه همیشگیت باشد.